روزی روزگاری در میان یک دشت بسیار بزرگ و پرگل آبگیر زلالی بود که از گذشته های دور دو مرغابی سفید و زیبا در آن زندگی می کردند. در همان نزدیکی پشت یک صخره لاک پشت کوچکی خانه داشت که هر روز صبح با طلوع خورشید سر از لاکش بیرون می آورد و قدم زنان به سوی آبگیر زلال می رفت و با آن دو مرغابی که دوستهایش بودند سرگرم می شد. فصلهای پرباران پاییز و زمستان به پایان رسیدند و با شروع فصل بهار و گرم شدن هوا هر روز مقداری از آب زلال آبگیر کم می شد تا اینکه سرانجام روزی بسیار خشک و بی آب شد. مرغابی ها با خشک شدن آبگیر به امید باران نشستند، اما در آن فصل گرم از باران هم خبری نبود. بنابراین روزی از روزها تصمیم گرفتند از آنجا کوچ کنند و به آبگیر دیگری بروند. مرغابی ها برای خداحافظی به نزد دوستشان لاک پشت رفتند و ماجرای رفتنشان را برای او تعریف کردند. از سر دلتنگی و عادت اشک از چشمان لاک پشت جاری شد و گفت: ای دوستان عزیز، همانطور که می‌دانید زندگی من هم مثل شما به آب وابسته است. اگر آب نباشد بیشک من هم خواهم مرد. از این گذشته من چگونه دوری شما را تحمل کنم؟ من به شما عادت کردم. لطفاً مرا هم با خودتان ببرید. مرغابی ها لبخندی زدند و گفتند: دوست عزیز، ما هم تحمل دوری تو را نداریم. اگر می‌خواهی با ما هم سفر شوی و به آبگیر دیگری بیایی، باید خوب به نصیحت‌های ما گوش کنی. لاک پشت که از شنیدن حرفهای دوستانش خیلی خوشحال شده بود گفت: هرچه بگویید قبول می کنم. مرغابی ها گفتند: لاک پشت عزیز، اگر می خواهی با ما در آسمان پرواز کنی باید سکوت کنی و هیچ چیز نگویی. لاک پشت خنده‌ای کرد و گفت: فقط همین؟ باشد، سکوت کردن که کار سختی نیست. من این کار را به درستی و راحت انجام می دهم. حالا بهتر است تا دیر نشده از اینجا برویم. مرغابی ها پذیرفتند. آنها تکه چوب بلندی آوردند و دو سر چوب را با منقار گرفتند و از لاک پشت خواستند که وسط چوب را به دهان بگیرد. آن وقت پرواز کنان به وسط آبی آسمان رسیدند. آنها رفتند و رفتند تا از کوههای بلند و دشتهای بزرگ گذر کردند. دمدم‌های ظهر بود که به دهکده‌ای رسیدند. زنان روستایی با پیراهن‌های گلدار و دامن‌های پرچین و رنگارنگ میان گندمزارها مشغول چیدن خوشه‌های طلایی گندم بودند. مردان روستایی هم با لباس‌های محلی خوشه‌های چیده شده گندم را بار الاغ می‌کردند تا به شهر ببرند. بچه‌های قد و نیم قد هم در کنار جاده خاکی مشغول بازی بودند که ناگهان چشمشان به مرغابی هایی افتاد که لاک پشتی را با خودشان می بردند. یکی از پسر بچه ها فریاد زد و گفت: وای مردم، نگاه کنید، مرغابی ها را نگاه کنید، دارند لاک پشتی را با خود می برند. با فریاد پسر بچه همه زنان و مردان سر به سوی آسمان آبی بلند کردند و به تماشای لاک پشت و مرغابی ها ایستادند و با تعجب گفتند: آن دو مرغابی را نگاه کن، لاک پشت میبرند. لاک پشت که از شنیدن حرفهای مردم بی‌طاقت شده بود دهان باز کرد و گفت: تا کور شود هر آن که نتواند دید. این جمله را گفت و از آسمان سقوط کرد. مرغابی ها یک صدا گفتند: چرا به نصیحت ما گوش ندادی؟ مگر نگفته بودیم که باید سکوت کنی و حرفی نزنی؟
لاک پشت گفت وای بر من و لعنت بر دهانی که بی موقع باز شود.